همه ما آدما تو وجود خودمون باور داریم که مخلوق خاصی هستیم، اما به محض اینکه با سختی‌های مسیر زندگی مواجه میشیم و نمیتونیم اونا رو رد کنیم، رویاهای خودمون رو کنار گذاشته و در آخر هممون درگیر روزمرگی‌های زندگی میشیم. جاناتان مرغ دریایی هم داستان زندگی ما، جنگ‌ها و کشمکش‌های ماست، اما به صورت نمادین. توی این ویدیو می‌خوایم کتاب جاناتان مرغ دریایی نوشته ریچارد باخ رو براتون معرفی بکنیم. با ما همراه باشید. سلام دوستان، توی این ویدیو میخوایم کتاب جاناتان مرغ دریایی نوشته نویسنده معروف آمریکایی سباستیان باخ صحبت بکنیم. لینک فایل صوتی این کتاب توی قسمت توضیحات قرار داده شده. امیدوارم دانلود کنید، گوش بدید و لذت. جاناتان مرغ دریایی کتابیه نوشته ریچارد باخ از نوادگان سباستیان باخ، موسیقیدان معروف آلمانی. باخ اول این کتاب رو به صورت مجموعه داستان توی مجله فلاین چاپ کرد، اما توی سال 1970 اون رو به صورت کتاب چاپ کرد. در ابتدا استقبال چندانی از این کتاب نشد و فقط 3000 نسخه از اون فروخته شد، اما توی سال 1972 وارد لیست پرفروشترین کتاب‌های نیویورک تایمز شد و 37 هفته توی این مقام باقی موند. مجموعاً تا سال 1972 بیش از 1 میلیون نسخه از این کتاب فروخته شده بود. جاناتان نماد فردیه که از روزمرگی‌های زندگی خسته شده و به دنبال تجربه‌های بیشتره. تجربه‌هایی که توی جامعه اون ممنوعه، مثل پرواز کردن توی ارتفاع بالا. جاناتان به رویای خودش پر و بال میده و نماد انسان هدف داره و بقیه مرغا نماد افرادی هستن که درکی از رویا و هدف ندارن. اما جاناتان شبیه اونها نمیشه. جاناتان مداوما قوانین ظالمانه جامعه خودش که همون ممنوعیت پرواز توی ارتفاع زیاد بوده رو زیر پا میذاره، اما سردسته مرغای دریایی نمیتونستن این قانون شکنی رو تحمل بکنن، چون اگر جاناتان قانون شکنی میکرد بقیه مرغ‌ها هم قانون شکنی میکردن و دیگه اونها نمیتونستن جامعه مرغا رو کنترل بکنن و اینجوری میشه که جاناتان رو از دسته خودشون طرد میکنن. جاناتان که الان تنها شده مهارت‌های مختلف پرواز کردن رو به صورت تنها آزمایش میکنه، اما موقعی که تنهایی، گرسنگی و خستگی بهش فشار میاره شک میکنه که آیا کار درستی انجام داده یا نه. یه سوال از شما دارم که امیدوارم توی کامنت ها به ما پاسخ بدید. آیا بهتره که ما هم اهداف خودمون رو دنبال بکنیم یا اینکه همرنگ جماعت بشیم؟ جاناتان بعد از اینکه بر شک و تردید خودش غلبه میکنه با 2 مرغ آشنا میشه که به دنیایی فراتر از دنیای جاناتان، جایی که بهشت و جهنم مفهومی نداره و دنیایی مملو از آگاهی پا گذاشته بودن. توی اون دنیا جاناتان با مرغی به اسم چیانگ آشنا میشه که اون تمام مهارت‌های پرواز رو به جاناتان یاد میده. اما جاناتان از دنیای خودش راضی نبوده، به خاطر اینکه توی دنیایی پا گذاشته بوده که مملو از آگاهی بوده و اون میدونسته که توی زمین مرغایی هستن که توی ناآگاهی به سر میبرن و دوست داشته به زمین برگرده و اونها رو آگاه بکنه. جاناتان دوست داره که بقیه مرغ‌های دریایی هم قوانین ظالمانه رو بشکنن تا بتونن آزادی و استقلال رو تجربه بکنن. ما برای اینکه ماجرای داستان لو نره همینجا توقف میکنیم و بقیه رو به خواننده واگذار میکنیم و فقط چند تا نکته رو میگیم. اول اینکه باخ توی این کتاب انتقادی به ماتریالیسم یا ماده‌گرایی کرده. این دیدگاه میگه تمام هستی ماده و انرژیه و چیزی فراتر از اون وجود نداره. دنیای ماتریالیست رو توی مرغای نشون میده که کل زندگی اونها دعوا بر سر غذا و گذراندن روزمرگیه. نکته دوم وجود محتوای عرفان شرقی توی این کتابه. در واقع خیلی این کتاب رو با منطق الطیر عطار مقایسه میکنن. منطق الطیر داستان مرغایی رو بیان میکنه که برای پیدا کردن سیمرغ مسیری رو طی میکنن. اونها 7 مرحله به نام طلب، عشق، معرفت، استغنا، توحید، حیرت و فقر و فنا رو تجربه میکنن و تو هر مرحله تعدادی مرغ پا پس میکشن تا اینکه آخر سر 30 مرغ باقی میمونن و با نگاه کردن به آینه حق میفهمن که 30 مرغ وجود خودشونه. تو این کتاب هم جاناتان پا به دنیایی میذاره که از جنس آگاهی و فراتر از دنیای مادیه و حتی این دنیا فراتر از دنیایی با بهشت و جهنمه. این کتاب جمله‌های خیلی زیبایی داره و به زبان ساده بیان شده، واسه همین برای تمامی افراد از نوجوان تا بزرگسال قابل خوندن و لذت بردنه.
همطور که گفتیم این کتاب توی سال 1970 چاپ شد، اما توی سال 2013 باخ دچار سانحه‌ای میشه که باعث میشه یک قسمت 4 و انتهایی به این کتاب اضافه بکنه. باخ با هواپیمای شخصی خودش در حال پرواز بوده که سقوط میکنه و تجربه نزدیک به مرگ یا NDE رو پیدا میکنه. قسمت 4 سالها بعد از مرگ جاناتان و شاگرداش، جایی که تعالیم جاناتان محتوای خودشون رو از دست دادن و فقط یه ظاهری ازشون مونده. مرغا دیگه برای لذت بردن پرواز نمی‌کنن، بلکه به خاطر اینکه تبدیل به یک آداب و رسومی شده که به اونها رسیده این کارا انجام میدن. جاناتان تبدیل به یک قدیس شده و تعالیم اون به قوانین تبدیل شده و هر کس که مخالفتی با این قوانین انجام بده از دسته طرد میشه، درست مثل زمان خود جاناتان. و باز هم مرغی به نام آنتونی گل که به دنبال آزادی و استقلال بوده وارد میشه و این قوانین رو میشکنه. در واقع باخ تو قسمت آخر میخواد 2 تا نکته رو به ما بگه. اول اینکه هر ایدئولوژی و هر دین و روش جدیدی در ابتدا مفاهیم زیبایی داره، اما با گذشت زمان ماهیت خودش رو از دست میده و قدرتمندا هم شروع به استفاده از اون میکنن. مثال ملموس این اتفاق قرون وسطا. دین مسیح در ابتدا دین دوستی و برابری بود، اما در قرون وسطا تبدیل به وسیله برای کنترل مردم شد و سالها طول کشید تا نظارت کلیسا از زندگی مردم حذف بشه. باخ تو این قصه به ما هشدار میده که نذاریم قدرتمندا به وسیله دین و آیین و روشی از ما سوء استفاده بکنن. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. لینک فایل صوتی توی قسمت توضیحات قرار داره. امیدوارم گوش کنید و لذت ببرید و نظراتتون رو درباره این کتاب برای ما بنویسید. همچنین با لایک و سابسکرایب به خودتون از ما حمایت کنید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.